بچه ها سلام. اینقدر سرده حاجی، منهای همه الان منهای 10 درجه است. نفس کشیدم سرفم گرفت حاجی، خیلی سرده. جای همه شما خالی. استوری نذاشتم چون اول رفتیم دنور، پرواز مستقیم به مانتانا نداره. رفتیم دنور، دستم یخ کرد. سرده حاجی، اصلا نمیدونی چی بهت میگم. من این ساک حاجی رو گرفتم، اینم ساک خودمه. دارم میرم ماشین رو گرم کنم، حاجی اون دوتا ساک رو بگیره، ساک من و ساک خودشو، بیاد بریم اندازه 3-4 روز خرید بکنیم. میخواد مرغ شمالی درست بکنه. حاجی بلده دیگه. آره حاجی یه عمر تنها زندگی میکنه. حاجی هم کارتون خواب بود قبلا دیگه. اولین برف با برادر خواهرها برم تو. How's it going? It's warm, it's freezing. بهش گفتم بی وارم یعنی که گرم باش، خیلی سرده. بی وارم دیگه، گرم دیگه بی وارم تو این سرما نه. خارکوسه یخ کن پس. ماشین کجاست؟ نفسم برید. از این شب در این حصار بشکن. این 2-3 روزی آیسی خودش تنهاست با حاجی، تو دم دست کسی نیست. منظور من هر دفعه هر جا رفتم تنها نرفتم، دروغ گفتم. آره یخ کردم. دست پسم از حال داره میره حاجی. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی به امید تو خدایا 100,000 بار شکرت. یخ کردم. این اولشو فقط اینو گذاشتم اینجا یادم باشه. خب یادم بندازیم بعد با تحویل بدم اینو. این ماشینو گرفتیم، اجاره کردیم دیگه. اینا قشنگ هست. آره مال مردمه دیگه. آره آخه 14,000 تا مایلم داره. بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگار 100,000 بار شکرت. صحیح و سالم بریم ماشین مردم رو به لطف پروردگار صحیح و سالم بیاریم بدیم. الهی به امید تو. خارکوسه آمبولانس پسرعمه من باشه. محمد پسرعمه من آمبولانس داره نوشهر. آره قبر و مبر و اینا اجاره میده. آمبولانس داره، چیزم داره. این بخاریش کجاست؟ به همه بگیم من کامپیوتر بلدم. اینا اینقدر برفه اینو میذارن که برفو باش برداری. خب گرم کنه صندلی رو بزنم چون حاجی اون سری گفت کونش درد میکنه بود کون گرم باشه. این 3-4 روزی یعنی یه کاری میکنم شما سیر از این 3-4 روزی میخوام یه کاری بکنم شما سیر از برف و هر چیزی که هست بشین. جا میشه دیگه. نه اینو بخوابونم. اینو میزنی اونا اون میره. دیدی قدرت خدا رو ببین. بعد میخوام با اینا بجنگم. آرش کجا رفت؟ بیام اونجا. نمیش کن آرش. مای گاد کمرم. سرد پیاده میشی نفست میگیره. اینا از اینان که جاده رو وا میکنن. حاجی ما ایران بودیم یکی نبود اینا رو به ما نشون بده. الان خدا رو شکر انقدر بلاگر و اینفلوئنسرای هستن که خارج مارج رو نشون میدن. ما کف خارج بودیم خارکوسته حاجی همش. بیا این یخو بشکنم، این یخو میزنم. اگه مستقیم رفت تو زمین اون آرزویی که دارم برآورده میشه که از بغل خوابید به گاه میرم. برو ببین همینجا پود شد خارکوسته. نه ما خرمالی کنیم فقط. حاجی تو ماشینه
بیام اونجا. نمیش کن. آرش از اونجا نمیشه برگشت اینور. نگاه کن همه اونوریه. بیا از همینجا بریم. اوه برام بیا. ها چرا نمیاد؟ راه نمیاد؟ ها با کمک بزن میاد دیگه. اینا حاجی رو نگاه کنه یه دوز کرد خودش. اوه یخ کردیم حاجی، یخ. بذار جفت جور بشم. یه 2 ساعت باید رانندگی بکنیم تا برسیم اونجا. 3-4 روزی خسته میکنم شما رو. حالا از این کابویی ها ساجی حاجی بگم بیا تو. از این بیلیارد داره و ایناست. دیدی توشو نه؟ نه شیشه رو بده پایین. شیشه رو 3-4 تا آلوغ نشستن از این کل کابویی ها. مرد و میز بیلیارد و از این کابوی فرمی هاست. جاش خوبه که بریم، اگه نیست که بریم بعدی. نه اوکیه. بیا بریم تو دیگه. نه کشتگیر نه. اینا میزنن کون منو بارم بکنن. توهم فکر کنیم ایرانه الان مثلا بریم دعوا میشیم تو. نه آخه فیلم زیاد میگیریم شهر میشه حاجی. اون بذار وا باشه آرش. بسی بریم. بیا. چه مشروبای خالی داری میتونین اینجوری کنینشون. ناگون دیزاین کرده شیشه مشروبا رو. استیکر زده و باحال. من خوشم اومده دیزاینش. خیلی توش باحال. این بر نمیخوام بگیرم. اینا همه کلپ کمر نشستن این بر. با یه یارو این بره که عراقیه اینا. مامانم اینجا دستشویی دیدم. اینجا برگه زدن که اینجا آدمای از این آدمای قدیم بودن مثل گالیور اینو غولا. بعد بهش گفتم که نشونه هست که من مطمئن بشم آدم غولا اینجا بودن. گفت آره. گفت برو دستشویی میفهمی. اینا اگه هست سرپا علنگ میدی نکن. خاک کسی همقدر من مگه دودوله مگه میدونم زرافه از خاک کسی به حاجی نهیدیم تو میدرس حاجی. تمیزه دستشوی تمیز عالیه اینجا همه تمیزه. آره میخوای تمیز کنم اینجا رو؟ این یه عقاب اینجاست. چند تا یکی رو اون بالاست. همه اومدن اینجا. اون حیوانه اونجا افتاده. اونا اومدن ترتیب اون رو بدم. اونا یکی اینا یکی اینا. یه 2-3 تا دیگه رفتن اون بر. آره برم جلوتر اینا میام. اونجا ماشین زده اون آور رو انداز. شیشه رو ده پایین آرش. آره ماشین زده اینا. اینجا وایسیم اینا 2 دقیقه دیگه میام پایین. نها کن همینجوری نگاه کن الان میام پایین. رسیدیم یه شهری اسمش از لیبی. آره حاجی میگه من صدا کن حاجی قذافی اینجا. گفت چون تو شهر لیبی هستیم بودم باشه. دهات به خونه که الان میخوام بریم. آره اینجا شهرش از لیبی. اینجا تابستونا. اینجا شهر عقاب‌های آمریکاست. عقاب‌های سرسفید آمریکا. اینجا یکی از شهرهاشه اگر کسچر نگفته باشم حقیقت چون نمیدونم. حالا داره کفشم به هر حال کثیف میشه. خب آره بعد وایسا میخوایم بریم. ببین اون جایی که ما میخوایم بریم باز نیم ساعت اینجا بالاتره. خب
چیز میز بخریم توی فروشگاه اینجا. اینا همون فروشگاه هست، خیلی همین یه دونه فروشگاه هست توی آبادی دوره بر، همین یه دونه فروشگاه هست فقط. آره اینجا باید همه آمریکایی هست. آره یعنی وایت همه، میگم آمریکایی هست. وایت یعنی سفید پوست. آرش من اینا رو جمع میکنم کنه اینا پارش دیگه نباشه برای اینا. آره آفرین عالی آیسم کی اندت بگیرم. آقا غروب شهر لیبی در استیت مونتانا. من با حاجی در حال وای می کمرهای جای همه خالی. یه نیم ساعت دیگه رانندگی داریم تا برسیم. حاجی ما رسیدیم اینجا، نگاه کنه یعنی اینجا این تازه اولین خونه این روستا هست مثلا. حاجی خونه ها رکو رو میبینی الان ساعت 6 غروب حاجی، منهای 4-5 درجه است. جای شما خالی، من و حاجی عمورضا با هم نه 7-8 چند درجه؟ منهای 11 درجه است. همه بچه ها رفتن خرسماشا اون پشت. آره اینجا این روستا، این خونه های روستاست. من و حاجی میدونی که عاشق همین چیزاییم. اینا الان قشنگ اینجا حال میکنه. اینا یه خونه اون بالاست، ببینیم چه خبره. بریم شما برین تو خونه ببین چه خبره. هیچی حاجی، طبیعت نمیشه. طبیعت حاجی همه میرسن آخر خط میان تو طبیعت. حالا نه که ما آخر خطیم، ولی کلا میگم حاجی میدونم من خیلی بخوام با حاجی حال بدم یهو میرم تو دربر سمت حاجی، اگه خیلی بخوام بهش حال بدم. ولی حاجی به من میگه نه این کارو نکن. الان واو تو این جنگل ها الان گوشی رو بذارم برم شما اینجا باشین. نگاه کن. وایسا یا علی، وایسا تو حاجی فکر کن اینجا زندگی میکردیم. یه خونه چوبی وسط روستا، هیچکی نیست. چش کار میکنه برادر؟ هیچکی نیست، فقط همین دایی خودشه. حالا 50 تا از همین خونه ها من دیدم الان چوبی، همه تو خونه نشسته بودن داشتن چرت میزدن. آره داشتن حال میکردن، چون اینجا اون بی صاحب ماریجوانا آزاده. آره این هم چیز میکنن دیگه. خیلی تاریک و حاجی اصلا وحشت میکنیم. آره من و حاجی از وحشت هر دو شاش کردیم. حاجی گفتم حاجی این خونه، آخه این خونه رو رفیقایی که قبلا اومدن، ما تابستون اومدیم اینجا دیدن، حالا زمستون الان زمین یخه دیگه. بعد گفتم حاجی این خونه 7-8 تا اتاق داره، ما 2 نفریم، اگه شبی که قتل کرده باشه از تو جنگل از دست مامورای کابوی داره در میره، بعد ببینه خونه ما دودکش روشنه بیاد تو خونه. بعد چون خلاصه حاجی هم رزمی و کشتی خلاصه میرفتم آره دیگه اون موقع قبلا. آقا این دریاچه هست و یخ زده. چرا تار میگیره این؟ آقا ما رسیدیم دیگه، بذار بریم دیگه تو خونه قشنگ دیگه دستورات بشوریم آماده بشیم، بعد دیگه بیایم دیگه چلوار بموشیم با حاجی 2 نفری بیایم. بچه ها بود بدم این رمز رو بزنم. حقیقتا ما شمالی ها از بچگی اینقدر ما را از جن و اینا ترسوندن و حیوان. جان ها تو کجا برفه؟ به حاجی گفتم 2 تا بوق بزنم حیوان پیوان خارکسته نباشن این دور بر. حاجی رمز چند به؟
اینجا بازه که کسگیر آوردن. آقا یه دقیقه اجازه بدین من یه دقیقه اینو وا کنم، من چشم نمیبینه ببینم. 51 32 رسیدیم، همین الان یخ کردیم. این رمز در بیناموس رو وا کنیم، این اصلا یخ. جای همه رفقا خالی. الان برسیم وسیله ها رو خالی کنیم و دیگه آهو رو نگاه کن حاجی، بچه آهو رو تو حیات خوب بزن که اون کش بزن شانتان. همیشه مهمون ما غذا بیشتر درست کن حاجی. بچه ها رسیدیم کلبه حاجی اینا تو ونوش. این یارو کسخله آچوبم گذاشت بدبخت. اون چوب که مثلا 10 دقیقه هست که این کسخل هنوز از تابستان داره اینجا وایساده. آقا اینجا دیگه رسیدیم با حاجی جون. دارم میره کجاست؟ اینجا رو یادتون هست؟ اینجا رو یادتون هست اومده بودیم پارسال؟ آخه اینجا ویدیو گذاشته بودم، گفتم که از خانومان صحبت کرده بودم. بایسته ببینیم کجاست این چرا. آره حالا بزنید شومینه اینا رو روشن کنیم، وسیله ها رو بیاریم دیگه. 3-4 روز هم اینجا تلپیم دیگه، همه با هم هستیم. پا یخ کرد. آره فعلا پس بچه ها من دیگه لباس رو در آوردم، میخوام دیگه قشنگ شما اینجا رو درست حسابی آروم ببینید. شومینه رو داداش این اتاق من برای خودم تهیه کردم. این اتاق چون اون دفعه هم تو همین اتاق بودم، همه چی رو چیدم و اینا. آره این منم، اینم منم. آره به این تو شمال به این میگن دل به دل خانه. این کاپشن سپاهی رو آوردم. آره با این کلا فردا میخوام بذارم اینا. این کلا چرا فردا همین الان میذارم. آره بعد اینم آوردم. همه چی رو آنکات قشنگ گرفتم چیدم ترتمیز. آره میخوام چون قشنگ اینجا رو ببینین، میخوام 3-4 تا ویدیو بشه. آتیشم آماده کردم، این بذارم اینجا. آره الان بالا میرم. الان جکوزی و فلان. اوه سرد آقای یخ. این قفل کی میکنه دیگه؟ حیوان که خارکاس تو نمیتونه بیاد که. آشپزخونه شو یه پایین. میترسیم کارکوزا این تاریک ماریکی. یه جای دیگه هست این پایین. ریسک نمی کنم آجه، میترسم. دوباره یه اتاق دیگه اینجاست، یه اتاق دیگه اینجاست.
این بیرون این جکوزی هست که اون دفعه رفتم این بغل این تاریکه، حالا ولش کن زیاد مهم نیست الان. آره یه اتاق دیگه اونجاست که تاریکه اصلا سمتش نمیرم. سلام خسته نباشین. یه اتاق دیگه اونجا هست دیگه، ولش کن حاجی، من دارم میرم با خارج رو گاییدم. این چراغا هم تا صبح روشن باشه. آفرین فرار. میترسم آخه حاجی حقیقت چیکار کنم. آرش این از این بالا بود. اتاقای اینجا خیلی باحاله دیگه. اتاقای دیگه اینجوریه. حقیقتا شب شد اینجا، نظرم عوض شد اصلا. شب شد اینجا بخوابم. او دهنتو گاییدم کسکش مادر دیوس. نه اینجام نمیخوابم. چه مسئله بازیه. آرش دستشویی؟ ای بابا نری کله خرس خارکسته رو زمین بود. کله به کله شدیم من و خرس آجی. بعد میدونی چی کار کردم سریع عکس اون پسر خالم رو نشون دادم. آقا خرسه که دم دستشوی عکسی زدن. حاجی نیومده رفتی دستشوی حاجی، چی بخوردی تو حاجی؟ اینجا غسال خونه هست، هر موقع خرس شما رو بگیره شما رو تو بازداشت میکنه، بعد میاد اینجا شما رو میشوره. آقا خرسه آره. اینجا خارکسته اهرام ثلاثه مصر باشه؟ چی میگن اهرام ثلاثه از ثلاثه؟ چی این کتابا رو بگیرم ببرم؟ وقتی که این یارو رفیق من بعدن قالشه رو میگرفتم میبردم. زیادی بزرگ حال نمیکنم چون من خیلی با شاهنشین بچه حال میکنم. خب دیگه همه جا رو دیدین دیگه. خب من برم حالا دیگه. آره بیا من رفتم، خداحافظ. بیا تا پایینم برم که خیالتون راحت شه. حاجی میای بیرون یا با سند بذاریم برات؟ حاجی جون میای بیرون یا با جواز برات بیاریم؟ بیا اینجا خارکسته سرصدا میاد. آرش این پایین سرصدا میاد. خواهر جن نگاهیدم. بسم الله الرحمن الرحیم. خواهر جن نگاهیدم. بچه حاجی داره اون ماست رو درست میکنه، اون ماستی که همیشه درست میکنیم. 4 روز قرار فقط بغل شومینه آشپزی. تمام شده رفت. تمام حاجی. فلسفه رو اینم من درست کردم. نمیدونم گوشت اسب چی هرچی هست. نمک فلفل زدم. حالا الان میخوام برم بیرون. خسته نباشید. میخوام برم بیرون که اگه اجازه بدین کباب رو به ارادت برسونم. به ارادت حاجی توه.
وقت که شومینه رو روشن کنیم و بریم مشغول آشپزی شیم. بگو من خبرم آرش. نگفتم خب خبره است. بعد بگو چون با همین میشیم خبرگان. میشیم خفرگان. خبرگان خفتگان. چی شد؟ فهمیدیم چند دقیقه شده؟ 50. بابا بی خیال چطورنگه اونو بذار بره حالا من آقا برنامه امشب رو نگاه کنیم. گاز نبود غذا حاضر، ماست حاضر. اینجا رو ببینیم. بیرون هم داره برف میاد. شومینم که برپاست. ای بخت دور از دست رفت